دیگه وقتشه طعم یک کباب تابعی متفاوت و جدید رو تجربه کنی. آموزش امروز از دست نده. 1 عدد گوجه فرنگی و 1 عدد فلفل سبز رو به صورت ریز خرد کنید. 1 عدد پیاز رو رنده کنید. 2 حب سیر رو هم رنده کنید. مواد خرد و رنده شده رو به 300 گرم گوشت چرخ کرده اضافه کنید. نمک، فلفل سیاه و قرمز، سماق، پاپریکا و پودر پول بیبر، 1 قاشق غذاخوری روغن زیتون اضافه کنید و ورز بدید. کف 1 ظرف مناسب فر مقداری روغن بریزید و مواد گوشتی رو پهن کنید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. روش فلفل سبز، گوجه و پیاز بذارید. چهل دقیقه داخل فر بذارید تا پخته بشه. برای سس 50 گرم کره ذوب شده، 1 قاشق غذاخوری رب، آب نصف لیمو ترش تازه، مقداری عصاره زعفران و نصف پیمانه آب جوش. هم بزنید و 1 ربع آخر روی کباب بریزید. و به همراه دمی خوشمزه‌ای که درست کردید سرو کنید. بدون شک این کباب تابعی لذیذ میره تو لیست غذاهاتون. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.